با سلام، من افشین هستم. همکاری من مدتیه که با صدای آمریکا قطع شده. این برنامه ششمین قسمت از برنامه کاملا مستقل اپوزیت. هدف اصلی از تهیه این برنامه اطلاع رسانیه و طبق روال هر هفته به بررسی مهمترین رویدادهای هفته گذشته در ایران میپردازیم. در برنامه این هفته به دلیل تغییر جو و کلا فاز سیاسی روحانی مملکت از تخریب به حمایت اساساً پرداخته میشه. بعد تجلیل از رئیس جمهور مردمی و بعد هم یادآوری وقایع 18 تیر 1378 و مصاحبه رو در رو با یکی از قربانیان اون روزها. یکی از تریبون‌های مهم در نظام مقدس تریبون سیاسی فرهنگی اقتصادی ورزشی نماز جمعه است که در اون در مورد همه چی صحبت میشه. خطیبان جمعه به نوعی سخنگویان مقام معظم هستند. یعنی حضرت آقا هر هفته از طریق این افراد نقطه نظراتشون رو به گوش اون کسایی که باید برسونن میرسونن. مهمترین این نماز جمعه ها نماز جمعه تهرانه که در دانشگاه تهران برگزار میشه و اصلا کلا افت داره جای دیگه برگزار بشه. یعنی با اینکه مصلی 100 میلیارد تومانی تموم شده ولی هنوز این نماز جمعه در دانشگاه تهران برگزار میشه. بگذاریم. این تریبون تا قبل از انتخابات 88 در اختیار آیت الله هاشمی رفسنجانی بود. اما بعد از اینکه ایشون در آخرین نماز جمعه که برگزار کردن برخی از مسئولین رو نصیحت کردن، به طور موقت کنار گذاشته شدن و الان 4 ساله که 4 تا امام جمعه موقت داره که البته یکی از اونها به دلیل کهولت سن متاسفانه کمتر دیده میشه تازگی‌ها پشت تریبون. مهم نبود. قبل از اینکه به بررسی نماز جمعه هفته گذشته که توسط خطیب توانا سید احمد خاتمی برگزار شد بپردازیم، من به طور کلی می‌خواستم نحوه برگزاری نماز جمعه رو به شما توضیح بدم. البته نه اینکه شما ملت قهرمان اصلا علاقه به نماز جمعه ندارین و تو شرکت نمی‌کنین، من همینجوری می‌خوام توضیح بدم. نماز جمعه اصولاً در 2 خطبه برگزار میشه. خطبه اول معمولاً اجتماعیه و به موعظه و مسائل روحانی میپردازه. خطبه دوم هم سیاسیه. اما بعضی وقتا که جو خراب میشه مسائل اجتماعی هم چسبونده میشه به مسائل سیاسی کشور. مثل این هفته بد اخلاقی سیاسی بی انصافی است. بی انصافی؟ حالا شما فکر میکنین کی بی انصافی کرده؟ کجا بی انصافی شده؟ در تبلیغات انتخاباتی، مناظره های انتخاباتی. آخ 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 آخ. یعنی همون کاندیداهایی که شورای نگهبان تایید کرده بودن. خب چی میگفتن اونا؟ یه جوری وانمود میکردن که کشور در عرصه اقتصاد ورشکسته است، کارش تمومه. در عرصه آزادی خفقان همه جای کشور رو گرفته. وانمود میکردن. یعنی اصلا وضع کشور اینجوری نیستا. اونایی که شورای نگهبان تایید صلاحیتشون کرده بود و اکثرشون هم اصولگرا بودن وانمود میکردن اینجوری. الان ما مثلا نگران این هستیم و این یک بحث جدی است. مثلا تورم، اشتغال، نقدینگی زیاد شده، عملاً موجب تورم میشه. پول ملی ما در حال سقوط. دلار در کشور ما حدود 3 برابر شده. وقتی که نبود آرامش روحی و روانی رو میبینیم، ملاحظه میکنن که قانون اجرا نمیشه. وضعیت فقر و بیکاری و گرانی امروز که اینقدر سوء تدبیر و ضعف مدیریت، وضع بیکاری، فشار به زندگی مردم بالاست. جلوی رانتخاری گرفته بشه. فساد، رشوه و تبعیض، خرج‌های بیجای دولت. وقتی که اعتیاد رو میبینیم، وقتی که بیکاری رو میبینیم، وقتی که طلاق رو میبینیم، رفتار دولتی‌ها با مردم خوب نیست، وقتی که نبود یک ثبات اقتصادی رو میبینیم. بگذاریم که اکثر این آقایون از پاچه‌خواران ثابت بیت هستن، ولی آقای احمد خاتمی با چند تا مثال ساده ثابت کردن که اونا بی انصافی کردن و فقط وانمود میکردن. سفرهای نوروزی با جیب خالی که نمیشه که. آمار دقیقی که دادن گفتن امسال نوروز 9% سفرهای نوروزی از سال گذشته بیشتر بوده. معناش اینه که اقتصاد ما ورشکسته نیست. 9% از سال گذشته بیشتر بوده طبق تحقیقات ایشون. من به اقتصاددانان توصیه میکنم که از آقای احمد خاتمی یاد بگیرن چطور میشه ثابت کرد که وضع اقتصادی مملکتی خراب نیست. خب این از عرصه اقتصاد. در عرصه آزادی چطور؟ در عرصه آزادی حضرت عباسی آزادی تو ایران نیست. حضرت عباسی هست؟ اینجوری که شما میگی منم به شک افتادم. آزادی تو دانشگاه‌های ما نبود. آزادی
تو رسانه های ما نیست. واقعا این ناسپاسی نیست که کشور رو خفقانی نشان بدیم. واقعا این پررویی، ببخشید، هست آقا جان، هست، آزادی هست. باورتون نمیشه برین در زندان‌ها رو باز کنین، از خودشون بپرسین، از خود روزنامه‌نگارا، از خود دانشجوها. البته یه سریاشون هم یا قبل از اینکه به زندان بیفتن یا بعد از اینکه از زندان در اومدن تو کشورهای دیگه پناهنده شدن. از بس این آزادی موج میزنه تو کشور. این از عرصه آزادی. ولی در عرصه سیاست خارجی که بعضتون فشله. در عرصه سیاست خارجی ما وضعمون فشله. واقعا ما تنش‌زایی کردیم یا دشمنان تنش‌زایی کردن. ما با هیچ کشوری در نیفتادیم. واقعا منم به شک افتادم الان. برای اینکه از شک در بیایم بعد نیست یه نگاهی به فرمایشات دیپلماتیک رهبر معظم انقلاب یا صاحب مملکت بپردازیم تا بفهمیم که اونا تنش‌زایی کردن یا ما تنش‌زایی کردیم. همون دولت مستکبر متکبر خود بزرگبین آمریکاست. انگلیس رو میگیم انگلیس خبیث. نژادهای اروپایی نژادهای وحشی، یعنی بیارها و الواتهای صهیونیست انگلیسی‌های خبیثن. تو دهنی خواهند خورد. انگشت تو چشم کردنها و البته این فقط یک نمونه کوچیک از ادبیات زیبای سیاست خارجی ایشونه ها. و فقط هم همین ادبیات زیبا نیست. دستور ایشون به تظاهرات جلوی سفارتخونه‌های مختلف، این پرچم آتیش زدن ها. یه دقیقه وایسا، این پرچم آتیش زدن یعنی چی آخه؟ خدا وکیلی این خبیثا، الواتا و وحشیات حالا یه بار پرچم ما رو آتیش زدن؟ اگه پرچم ما رو آتیش میزدن شما چیکار میکردی آقای بسیجی که میری پرچم آتیش میزنی؟ بگذاریم آخرش هم که خراب میشه، مرغ میشه کیلوی خدا تومن، دلار 3 برابر میشه، ایشون میاد میگه من دیپلمات نیستم، من انقلابیم. پس اینقدر در زمینه دیپلماسی تز ندین لطفاً. راجع به همون انقلاب که 34 سال الان تداوم داره نظر بدین. بگذاریم. اما حالا چرا این آقای احمد خاتمی یا سخنگوی مقام معظم رهبری در نماز جمعه سعی در عادی جلوه دادن اوضاع مملکت داره؟ همین آقایی که تا 6-7 ماه پیش خودش از اوضاع اقتصاد کشور مینالید. گرانی‌های روزافزون، عدم ثبات قیمت در بازار، عوارض بسیار بدی برای اقتصاد این روند داره. فریاد مردم که بلند هست. سفرهای نوروزی با جیب خالی که نمیشه که. معناش اینه که اقتصاد ما ورشکسته نیست. آهان میخوایم بدونین چرا الان اوضاع اقتصاد کشور خوبه و همه چی آرومه؟ اداره امور کشور برادران و خواهران کار سختی است. دولت کنونی هم نقاط قوت فراوانی داره، گیرم نقاط ضعفی هم وجود داره. کدوم ما نقطه ضعف نداریم؟ کارهای زیربنایی که انجام گرفته، سازندگی هایی که انجام گرفته، اینا رو نباید ندیده گرفت. بله نباید ندیده گرفت. تا 1 ماه پیش باید ندیده میگرفت. چرا؟ چون میخواستیم حماسه سیاسی خلق کنیم. بعد یه خورده راستش به مردم میگفتیم تا مردم به ما اعتماد کنن. ولی حالا که حماسه سیاسی خلق شد و خرمون از پل گذشت، این دولت خیلی هم دولت خوبی بوده. بالاخره خود آقا در چیز زدنهای رئیس جمهور به مملکت سهیم بوده. اینم سندش. به نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. پس الان وقت تجلیل از رئیس جمهور عدالت محوره. خلاصه الان نظام مقدس تو این فازه و هر جایی که حضرت آقا خودشون مستقیما نفوذ دارن میبینین که دارن از رئیس جمهور تجلیل میکنن، مثل صدا و سیمای ملی. اگر یادتون باشه هفته پیش آقای دکتر روحانی دعوت شدن به یک سالنی در صدا و سیما برای یک همایشی. درست 1 هفته بعد آقای دکتر احمدی نژاد دعوت شدن به همون سالن تا ازشون تجلیل بشه. بگذاریم که حالا چرا در مراسم تجلیل از دکتر احمدی نژاد آرم صدا و سیما رو نوک قله دماوند گذاشته بودن ما که نفهمیدیم. اگه کسی فهمید به ما بگه. اما آقای عزت الله زرقامی این بار هم برای افتتاح مراسم پشت تریبون رفتن و از دکتر تجلیل کردن. آقای احمدی نژاد شخصیت کم نظیری هستند و از وقتی مسئولیت رو به عهده گرفتن به سرعت به یک شخصیت جهانی تبدیل شدن.
اینطور ساده و مردمی و خاکی، اینا تعابیر رهبری است. عرایض من دقیقه. دقیق همون که تعابیر رهبریه نشان از دقت بالاش داره. خلاصه این سخنرانی که قرار بود خیلی کوتاه باشه و فقط برای افتتاح مراسم باشه 45 دقیقه‌ای طول کشید و حوصله همه رو حسابی سر برد. اولین نیازهایی که هدفمندی داشت در کشور فراهم نبود. من عرضم طولانی میشه ولی خوب از زبان من بشنوید. آقای دکتر احمدی نژاد ذخیره ارزشمندی برای نظام جمهوری اسلامی هستند و بسیاری از مردم دنیا با مدیریتی که این دولت داشت واقعا به انقلاب اسلامی و آینده خودشون امیدوار شدند. باید انجام میداد تا بتونه اون کار رو انجام بده. خب الان هم هیچ کس با هدفمندی مخالف نیست. همه نامزدهای محترم هم آرام آرام یه اولیگارشی در واقع محسوس ناشی از همین فلسفه است. شاید نقطه ضعفی آشکار بشه. همه چی رو سیاه نباید دید، همه چی رو سفید نباید دید. چه چیزهایی بود که ربطی به هدفمندی نداشت. مغرور نشیم، ضمن ناامیدم نشیم. در همین هدفمندی که یه کار بسیار بزرگی بود، از این ظرفیت عظیم و برجستگی‌های بی‌نظیری که ایشون دارن. بله، آقای زرقامی بعد از استفاده از برجستگی‌های بی‌نظیر ایشون بالاخره بعد از 45 دقیقه تریبون رو دادن به خود دکتر احمدی نژاد تا خود دکتر اونجوری که باید بره از خودش تجلیل کنه. خدا وکیلی کجای دنیا وقتی میخوان از کسی تجلیل کنن خود یارو رو میفرستن بالا 1.5 ساعت راجع به خودش حرف بزنه برای بقیه. آقای احمدی نژاد چند سالی هستش که داره سعی میکنه از خودش یه چهره ملی درست کنه و خودش رو خیلی ایران پرست نشون بده. برای همین هر از گاهی یه نقبی میزنه به تاریخ ایران باستان. مثلا تو همین سخنرانی راجع به پیشینه تاریخی ایران در مدیریت جهانی و نقشش گفت یه روزی ملت ایران جهان رو مدیریت کرده است. تجربه مدیریت جهانی دارد. بعضیا خیال میکنن اون دوره‌ای که ایران تقریبا همه جهان رو مدیریت میکرد به زور شمشیر و قوه قهریه این کارو میکرد. عجب آدمایی اون بعضیا. حتما یه دشمنی، کینه، چیزی با فرهنگ و تاریخ ایران دارن. حالا بگذاریم که شما جرئت نمی‌کنی اسم اون دوره رو ببری، دوره هخامنشیان رو بگی. ولی میدونی اون بعضیا کیان؟ از اینجا بلندشن بیش از 1 میلیون سرباز رو ببرن طرف یونان. اینا افتخارات تاریخی طاغوت ماست، خشایارشا. توجه فرمودین؟ پس لطفاً انقدر پوز طاغوت رو ندین. بگذاریم که تو این 34 سال نظام مقدس یه جورایی به مردم ایران ثابت کرد که همه افتخاراتشون مربوط به همون طاغوت بوده. اصلا طاغوتی بودن یه جورایی افتخار شده برای مردم. خلاص آقای احمدی نژاد که تحت تاثیر حرفای آقای زرقامی قرار گرفته بود راجع به خودشون و خیلی احساساتی شده بودن راجع به خودشون، دیگه در نقش یک اندیشمند ظاهر شدن و گفتن اگر خدای نکرده در یک جامعه‌ای رشد اندیشه متوقف بشه، پویایی اندیشه خچه‌دار بشه، اون جامعه خواهد مرد. خیلی باید مراقبت بکنه دولت و حکومت که زایندگی فکری محدود نشود. عجب، کجاست که 35 ساله هیچ اندیشه جدیدی درش زاده نشده؟ 35 ساله، بلکه بیشتر، نزدیک به 40 ساله در اروپا و آمریکا هیچ اندیشه جدیدی به بشریت عرضه نشده، هیچ زایشی اتفاق نیفته. چرا؟ برای اینکه محدود کردن، کنترل کردن، ممنوعیت گذاشتن. عجب آدمای بدی هستن این اروپاییای محدود کننده. آقای احمدی نژاد عزیز، در نظام مقدس رمان‌ها و کتاب‌های عشقی ممنوع میشن، چه برسه به کتاب‌های فلسفی. حالا تکلیف خود فلاسفه که بماند، یه نگاهی به پرونده قتل‌های زنجیره‌ای و اینا بندازین متوجه میشین که چه بلایی سر خود فلاسفه میاد. از سعیدی سیرجانی تا محمد جعفر پوینده، در زمان ریاست جمهوری جناب عالی هم که همچین کم روزنامه‌نگار و اندیشمند روانه زندان نشدن. هر کس با شما مخالف بود. خدا شاهد است که بنده احمدی نژاد مخالفین خودم هم دوست داشت. نمیتونیم دوست نداشته باشیم. خدا شاهده؟ این همه مخالفین شما از حقوقشون محروم شدن. هیچ کس به دلیل مخالفت با دولت از حقی محروم نشده. عجب آدم تو روز روشن. یه مراسم تجلیل دیگه باید برای ایشون برگزار شه. تجلیل از دروغگوترین رئیس جمهور کل تاریخ دنیا. کلا تو این سخنرانی حقیقت و روراستی موج میزد توی جملات ایشون.
بیشتر از سخنرانی‌های دیگه‌شون. این بخش خویش‌فرما 3 میلیون نفر اضافه شده در این دولت، از حدود 14 رسیده به حدود 10. 9.91 برای اولین بار اومده زیر 10 در تاریخ کشور. امید به زندگی اضافه شده از 70.2 سال به 73.2 سال. تحمل نوسانات بیشتر شد. تحریم‌های سخت تا کنون مهار شده. در تمام عرصه‌های علمی جهش اتفاق افتاد. اقتصاد ایران بزرگتر و توانمندتر شده. حالا من نمیخوام وارد روز بشم. این نیست که بریم بشینیم التماس کنیم خواهش کنیم اونا به ما بدن. در این قسمت برنامه یک مصاحبه براتون آماده کردم. حدود 5 ماه پیش که به ترکیه رفته بودم به طور اتفاقی با یکی از زندانیان سیاسی که حدود 11 سال از عمرش رو در زندان گذرانده بود آشنا شدم. ازش خواهش کردم که با هم مصاحبه‌ای داشته باشیم و اون هم به من اعتماد کرد و این مصاحبه رو انجام دادیم. جالبه بدونین که مدیر من در صدای آمریکا آقای بابلورانی اجازه پخش این مصاحبه رو به من نداد و بدون اینکه ایشون رو بشناسه منو متهم کرد به تبلیغ برای دوستم از تلویزیون دولت آمریکا. آقای بهروز جاوی تهرانی از معترضین 18 تیر 1378. از کی فعالیت دانشجویی تو شروع کردی؟ من فعالیت دانشجویی به اون شکلی که با تشکلات داخل دانشگاه کار بکنیم نداشتم. یعنی مثلا با انجمن اسلامی یا مثلا دفتر تحکیم اینجوری من هیچ وقت فعالیت دانشجویی نداشتم و بیشتر کارامون خارج دانشگاه بود. اولین بار کی دستگیر شدی؟ من اولین بار 4 خرداد بود، یه سخنرانی بود تو پارک لاله، سخنرانی آقای حشمت الله تبرزدی بود 4 خرداد و به مدت چند ساعت بازداشت شدم. 4 خرداد چه سالی؟ 4 خرداد 78 و بعد از اون بودن خرداد تیر 1 ماه بعد 1 ماه خورده ای بعدش بود که روز 21 تیر تو وقایع کوی دانشگاه دوشنبه 21 تیر بازداشت شدن. حکم بعد از چند ماه تا شب عید بهم یه 8 سال حبس دادن که 6 سالش به خاطر اقدام علیه امنیت کشور بود، 2 سالش به خاطر توهین به رهبری بود و 6 سال رو تبعید به زندان رجایی شهر کرج زده بودن توش. تو فروردین ماه سال 79 حکم قطعی شد و من رفتم رجایی شهر، ولی خب بچهای 18 تیر همه یه عفو خورده بودن، منم تو همون فروردین عفو خورد حکمم در واقع، ولی خب اینو تا سال 4م که حبس من داشت تمام میشد دیگه اعلام نکردن. خب وقتی برگشتیم بیرون اون موقع کمیته دانشجویی بود، کمیته دانشجوی دفاع از زندانیان سیاسی، و تو همین کارا مشغول بودیم که چند بار دوباره بازداشت شدم و دوباره اگه اشتباه نکنم 3 بار بازداشت شدم، ولی تاریخاش دقیق یادم نیست. توی مدت 3 بار بازداشت 15 روزه، 20 روزه و 5 ماهه داشتم. برای چی بازداشت می‌شد؟ یه بارش تعصب بود جلوی دفتر سازمان ملل، یکی از زندانیان سیاسی اعتصاب غذا کرده بود و ما تعصب کردیم، اومدن گرفتنمون. یک بار دیگه 18 تیر سال 84 بود، 83 18 تیر سال 83 بود، سالگردش بود که تو پارک لاله ما رو دستگیر کردن. یک بارش هم تو آخرین بار که دیگه تو خونه دستگیرمون کردن 2 خرداد 84 بود، نزدیک انتخابات بود، یعنی روزی بود که فرداش قرار بود تبلیغات انتخابات شروع بشه. ما شبش یه سری کارا رفتیم کردیم، یه سری شعارنویسی و اینا بود، یا همچین کاری در این حد بود. شعار تحریم انتخابات بود، زندانی سیاسی آزاد باید گردد بود، زنده باد 18 تیر بود. یه برنامه شعارنویسی شبانه داشتیم، معمولا میرفتیم. خب اونجا تو خونه که اولی پس کتکمون زدن، بعد پرونده‌های قبلی هم که جمع شده بود، نوست بازداشتی که داشتم همه رو با کفالت یا سند آزاد بودم، رفتیم 209. بعد پرونده قبلی اول یه 4 سال بهم یه 3 سال یه 7 سال حبس دادن که حبس بعدن شد 3 سال. بعد چیزی که جالب بود تو پرونده قاضی گفتش اون 4 سالی که شما عفو بهتون داده بودن، عفو رهبری، تو لیاقتش نداشتی، من میخوام اون 4 سال دوباره بری بکشی، ولی خب قانونا نمیتونست این کارو بکنه. برای همین تو اون پرونده شعارنویسی 4 سال قشنگ آخر سر اون 4 سال داد بالاخره. این خیلی دلش می‌خواست، قاضی حداد بود که الان داره محاکمه میشه با مرتضوی، میگفتش که من اون 4 سال میدم تو بکشی، تو نباید اونجا عفو می‌خوردی. 7 سال کشیدین شما؟ 7 سالو که کشته می‌خوردم بیشتر بود، چون که آخرای حبسم بود که مرحوم دکمه‌چی مریض شده بود و رسیدگی نمی‌کردن. یه فیلم برداری کردیم از داخل زندان و بعد از اینکه فیلم منتشر شد حدوداً تابستون سال 90 بود اگر اشتباه نکنم، ما رو بردن 240 اوین از رجایی شهر بردن 240 اوین، 3 ماه انفرادی بودیم، اتهام تبلیغ علیه نظام زدن بهمون و همین باعث شد چند ماه دیر آزاد شیم. در نهایت هم این اتهام تبرئه شدم. اگه قرار باشه یه خاطره از این 11 سال زندان بگی اون چیه؟ خاطره که از دوستامو که بردنش اعدام کردن
ما سر سفره نشسته بودیم، حالا زیاد مقدمات قبلش رو نمیگم، وقتتون نمیگیرم. سر سفره نشسته بودیم، دوستم مهدی اسلامنیا بود، صداش کرد بلندگو و من فکر کنم برای کار دیگه صداش کردم، رفت زیر هشت، فکر کنم برای کار خیریه یا گفتم این ملاقات یا یک کار دیگه است. خیلی اتکلون زد، خیلی شیک پاشد رفت زیر هشت و تا شب که برنگشت فهمیدیم خبریه. من غذاشو نگه داشته بودم براش و غذاش توی یخچال بود تا فردا که خبرش رسید با زندانیای دیگه مثل شیرین علم الهولا و فرهاد و فرزاد کمانگر اعدام شد. روز تولدم بود، تازه برنامه داشتیم بشینیم با بچه‌ها یه جشن کوچیکی بگیریم. یه دفعه وکیل بنده اومد گفتش که آزاد شدی پاشو برو. شوکه بودم، یه قرون پولم تو جیبم نبود، خیلی احساس عجیبی بود. اومده بودم بیرون گیج و گنگ بودم. مثلا آدم بعد از توی حبس طولانی تو زندان یه احساس امنیتی پیدا میکنه که وقتی میاد بیرون تازه احساس میکنه چقدر اینجا ناامنه، چقدر ماشینا چقدر تون حرکت میکنن، چه اتفاقی قراره بیفته، من امشب شام چی باید بخورم. یه نگرانیای اینجوری بود تو ذهنم بیشتر تا خوشحال باشم. الان پشیمون نیستی که 11 سال عمرتو تو زندان گذاشتی؟ اگه الان برگردیم سال 78 بازم همون کارا رو میکنی؟ خب خیلی به این سوال فکر کردم. آدم خب رویش خیلی متناوبه. هر موقع با یه احساس مسئولیت این موضوع فکر میکنم، احساس میکنم اکثر کارهایی که کردم کارهای درستی بوده. حالا شاید شیوه خورده اشتباه بود، شاید الان مثلا با یه تجربه دیگه‌ای با اون مسائل برخورد کنم، ولی نفس اون عمل رو درست میدونم فعلا. اینجا هم به فعالیتات ادامه میدی؟ خب اینجا هم تو همون مجموعه فعالان دارم کار میکنم و تو خبرگزاری ایران هم هستم فعلا. چرا این کارا رو میکنی؟ خب احساس میکنم یه بخشی از وجودم، یه بخشی از خاطرات رو گذاشتم تو زندان هنوز و لذت بخشین لحظات اینجا هم وقتی که بچه‌ها از زندان تماس میگیرن یا میتونم کاری براشون بکنم از هر لحاظی، بهم یه احساس آرامشی میده، یه آرامش خاطری میده بیشتر. هاشمی رفسنجانی، شیاد، اصلاحات، دروغ، محمد خاتمی، دروغگو، 18 تیر، 18 تیر، شروع، دستگیری، تلخ، محاکمه، بی‌عدالتی، زندان، سخت، دموکراسی، عالیه، ایران، زیباست. هجده تیر 1378 قربانیان زیادی داشت، از جمله عزت ابراهیم نژاد که به نوعی به دست مسعود دهنمکی به قتل رسید و سعید زینالی که هنوز بعد از 14 سال از سرنوشتش خبری در دست نیست. اگر این برنامه را مفید یافتید در به اشتراک گذاری آن کوشا باشید. از تلویزیون اندیشه بابت پخش برنامه تشکر میکنم، از شما هم بابت تماشای برنامه تشکر میکنم. به صفحه فیسبوک برنامه حتما سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه آگاه کنید. از دوستانی که در کامنت ها اظهار لطف میکنم به من تشکر میکنم و همه شما عزیزان رو تا برنامه بعد به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.